تر با خارجی ها کنار میان. امتحان شامل دوباره باز 3 بخش میشه به صورت کلی اپروباسیون. معمولا یک بخش شما دوباره مشابه فاخ دارین، با این تفاوت که کورپرلیش اونترزوخون به این بخش اضافه میشه. حالا برگزاری این بخش اول خیلی متفاوته، یعنی شما میتونید مریض نما داشته باشین، مریض نما آسونه در اینجا، خب، یا اینکه ماکت معمولا نیست اصلا، یا میتونید خلاصه پرونده داشته باشین شما مثل هایدلبرگ. یعنی شما در هایدلبرگ یک پرونده یه مریض رو به شما میدن و شما میتونید برین اینو خلاصه کنید برای پزشکا. خب این خیلی کار آسونیه، خب، تا اینکه شما مریض واقعی داشته باشین. ولی مثلا در شهر اشتوتگارت شما مریض واقعی دارین که شما دیگه این کار سختی میشه، چون اون لهجه اون مریض، هر مریضی با مریض دیگه فرق داره. شما ممکنه هفته پیش دوستای شما در اشتوتگارت، بله، شما ممکنه مثلا هفته پیش در شهر اشتوتگارت دوستای شما امتحان داده باشن و اون آقای دکتر جراح مثلا یک مریض کولسیستکتومی رو به عنوان کیس تو بخشش داشته باشه، امتحان بگیره از شما، و شما ممکنه هفته بعد شما نوبت شما باشه که امتحان بدین و اون آقای جراح مثلا یک سرطان کمیاب رو عمل کرده و مثلا یک عمل نت رو از شما مثلا میپرسه، یا مثلا ویپل کرده از شما مثلا میپرسه و خب سوالاتون خیلی سخت‌تر میشه نسبت به اونی که کولسیستکتومی کرده. و اینکه خب لهجه مریض ها باز متفاوته. یک کسی از یه روستایی اطراف اشتوتگارت اومده یک لهجه‌ای داره که خود آلمانی‌ها توش میمونن، یک کسی هم هست که هوختویچ صحبت میکنه، از وایسایی که برای امتحان B2 شما گوش میکردین هم سبک‌تر. این امتحان رو سختش رو تعیین میکنه. ولی به طور معمول شما یک مریضی دارین که معاینش میکنید یا یه پرونده‌ای دارین که خلاصش میکنید و کورپرلیش اونترزوخون اینجا مهمه. اینی که معاینه فیزیکی چیه؟ معاینه فیزیکی باید کاملا بر اساس استانداردهای آلمان باشه، با مال ما متفاوته. ویدیوهاش تو آمبوس هست، خیلی راحت میتونید نگاه کنید از یوتیوب آمبوس و یاد بگیرید. و ویدیوهای داکچک هم همینطور. داکچک هم کلی ویدیوهای آموزشی داره، شما میتونید اونا رو یاد بگیرید. تو بخش دوم امتحان شما کیسی که دارین رو ارائه میدین. مثلا میگین من مثل همون فاخش باشه، اونا گوش میدن و شروع میکنن راجع به اون کیس از شما سوال میپرسن. کولسیستکتومی، اوکی، کولسیستکتومی چرا الان این مریض اومده با درد کولسیستکتومی، چی میدی؟ به عنوان ضد درد چی میدی؟ اوردرش چیه؟ مریض رو میخوایم عمل کنیم، کی بعد عمل کنیم؟ الان میبریش اتاق عمل، 24 ساعت بعد میبریش، 72 ساعت بعد میبریش، ERCP میکنی نمیکنی، عکس میگیری نمیگیری، سونو میگیری نمیگیری، اگه سونو کردی چی تو سونو میبینی، اگه گرافی گرفتی برای چی گرافی میگیری، تشخیص افتراقیات چیه؟ بعد سواله مربوط به اون تشخیص افتراقیات، مثلا شما میگین که آقا درد راست مثلا اینجا مثلا ممکنه که نومونی لوب پایین مثلا ریه باشه. خب بعد یک جا مثلا طرف میگه خب نومونی، درمان نومونی چیه؟ یعنی تو تشخیص افتراقی های شما هم وارد میشن. برای همین خب یکی از تریک‌های امتحانی اینه که اصلا تشخیص افتراقیایی که بلد نیستین رو مطرح نکنید. این یکی از تریک‌های امتحانه، مگر اینکه خودشون بپرسن. دقیقاً. و همیشه هم انقدر توضیح بدین که زمان بگذره و تو اون چیزی که بلدین سعی کنید بیشتر مانور بدین. و این تایل 2 که تموم میشه، تایل 3 شروع میشه. تایل 3 شما 3 تا استاد دارین معمولا. این 3 تا استاد از 3 فاخ مختلف هستن. معمولا جراح، یعنی در 99.9% دوره گردش جراح و داخلی حتما در آزمون شما هستن. فاخ سوم بسته به کمیسیون شما متفاوته. میتونه پاتولوژی باشه، میتونه رادیولوژی باشه، میتونه میکروبیولوژی باشه، میتونه اطفال باشه، بسته به اینکه شما در کجا هستین و کجا. میتونه هاوس آرتس باشه، حتی پزشک خانواده باشه.
و بسته به اون کمیسیون شما وقتی متوجه میشین که کمیسیونتون کجاست میرید نگاه میکنید میبینید که چه پزشکانی معمولا اونجا اومدن. معمولا اینا گروه دارن در فیسبوک، در واتساپ که دانشجوهای خارجی، پزشکای خارجی توش عضون. شما از اون گروه ها میتونید نمونه سوالا رو دانلود کنید ببینید و ببینید که مثلا در مانهایم که من امتحان دادم مثلا رادیولوژیست، پاتولوژیست، میکروبیولوژیست 3 تا افرادی هستن که میان. یا مثلا در توبینگن اونجوری که من میدونم مثلا پزشک خانواده یا فارماکولوژیست میاد مثلا. و خب شما وقتی فارماکولوژیست میاد خب 20 روز شما وقت دارید که مثلا فارماکولوژی رو بخونید و تو امتحان سوالها بیاد. هر پزشکی معمولا اینطوریه که برای خودشون بین 30 دقیقه تا 1 ساعت 1 ساعت و نیم بسته به کمیسیونتون. مثلا کمیسیونی که از من امتحان گرفتن 45 دقیقه سوال کردن. 45 دقیقه اینا معمولا هر کدوم 1 کیس 2 کیس رو مطرح میکنن و اون کیس ها رو تا آخرش از شما سوال میپرسن. یعنی از اقدامات اولیه تا تخصصی و حتی اینها شامل پاتوفیزیولوژی میتونه بشه. وقتی میگم راجع به سختی امتحانات تحقیق کنید، مثلا در امتحانی که من دادم سوالات پاتوفیزیولوژی مطرح بود. یعنی مثلا سوال من از زخم معده شروع شد، خب، و به اینکه حالا درمان چیه، فالوآپ مریض چطوریه، آیا 6 هفته بعد دوباره اندوسکوپی بکنیم نکنیم، دارو چی میدی. اینا سوالای اولیه بود. بعد یک جا مثلا سوال بعدیش این بود چه شریانهایی به معده خون میدن، که خب اصلا سوال آناتومی. اینا به زبان آلمانی. بله. خب اینا همه تو آمبوس هست، ولی خب قضیه اینه که شما وقتی کمیسیون یا مثلا شهر راحتی رو انتخاب کنید از ابتدا میتونید اصلا این قسمت‌ها رو نخونید و خیلی سریعتر برای آزمون آماده بشین و با اطمینان قوی‌تری قبولیتون رو تضمین کنید. یا مثلا راجع به سلول‌های ترشحی در واقع پانکراس سوال بعدی بود که از من پرسیده شد که خب مثلا اینا تو آمبوس هست، یعنی من نمیتونم بگم نیست، ولی خب قضیه اینه که سوالای سختیه اینا و توی خیلی از ایالت‌ها اینا رو نمیپرسن. ولی خب توی شهر مانهایم اون پروفسور زینگری که در واقع از من امتحان گرفت علاقه داره به این سوالات پاتوفیزیولوژی، خیلی ریز آناتومی و پاتوفیزیولوژی رو دوست داره کلا. خب بعد از اون مثلا شما سوالات جراحی دوباره همینطوری مطرح میشه راجع به چیزهای مختلف، تشخیص افتراقی‌ها اینا پرسیده میشه و معمولا سوالات همیشه با یک سری عکس همراهه. یعنی برخلاف حالا سوالات کلی که مثلا تو ایران شاید از ما میپرسیدن، اینجا همیشه عکسش هم دارن. یعنی شما مثلا طرف گفت اینجا گفتی پنومونی، بعد یکتا طرف عکس یه پنومونی میذاره، بعد میگه که اینو برای من تفسیر کن. اونا هم باید شما بلد باشین تفسیر عکس، نتیجه، تو خیلی از جاها تفسیر سونوگرافی نتیجه. و سوالات که تموم بشه بعد معمولا به شما میگن که شما بیرون باشین و بعدش دوباره میگن بیاین داخل، اعلام میکنن که قبول شدین یا اینکه امتحان افتادین. شما امتحان فاحش با حقوق و بی نهایت میتونید شرکت کنید، ولی امتحان اپروباسیون رو فقط 3 بار شانس دارین که شرکت کنید در کل آلمان. در کل آلمان. خیلی ممنون دکتر. یعنی این میتونیم حتی جدا هم کنیم که نیست و فاحش برای پروفون واقعا کامل. من تا حالا دکترای زیاد دیدم یعنی باهاشون هم کلام شدیم، ولی تا این حد اینم نشأت میگیره از اینکه خودتون خارج از ایران دانشگاه آزاد درس خوندم، دانشگاه هم اینجوریه، پردیس خوندم. مثلا سطح هم مثلا آیا مثلا بین دانشگاه ایکس مثلا و دانشگاه این فرقی تفاوتی هست؟ آیا برای آلمان تغییری میکنه که من از این دانشگاه باشم یا اون دانشگاه؟ و معدل دانشگاه چقدر اثر میذاره، معدل پزشکی؟ خب دانشگاه ها و معدل
معدل به هیچ عنوان هیچ تأثیری نداره. شما معدل اصلا هیچ تأثیری نداره. دانشجوانی که خارج از ایران درس خوندن چند بخش میشن برای تحصیل در آلمان. یک سری از کشورها با آلمان قراردادهایی دارن یا اینکه کوریکولوم تحصیلیشون رو بر اساس کوریکولوم آلمان میشه معادل سازی کرد. یعنی همون درس هایی که یک دانشجوی آلمانی میخونه، دانشجوی مثلا ترک هم همونها رو میخونه، افرادی که در ترکیه درس خوندن. اینها میتونن امتحان اپروباسیون ندن و پروسه رو به اسم گوتاخن انجام بدن که پروسه‌ایه که شما مدارکتون رو پست میکنید، میگین آقا من معادل یک دانشجوی پزشکی آلمانی درس خوندم تو ترکیه. خب و این مدارک رو با هم معادل سازی میکنن تو خیلی از ایالت‌ها. باز این ایالت به ایالته، یعنی همه ایالت‌ها وظیفه ندارن این امتحان رو با هم معادل سازی کنن و فقط اون افراد در واقع فاخش باخ پوفونگو میدن. افرادی که در حوزه اتحادیه اروپا درس خوندن که مدرکشون قطعا قبوله و فقط امتحان فاخش باخ پوفونگو میدن، یعنی ایرانیایی که در مجارستان، چک، ایتالیا درس خوندن، خیلی بله اونا فقط امتحان فاخش باخ پوفونگو میدن و بعد از اون میتونن کار کنن. توی آلمان هیچ مشکلی ندارن. افرادی که در ایران درس خوندن یا کشورهایی که کوریکولومشون بر اساس آلمان نوشته نشده، مثلا کوریکولوم ایران بیشترین شباهت رو به کوریکولوم دانشجوی آمریکایی داره تا دانشجوی اروپایی و این افراد باید 2 تا امتحان رو بدن و هیچ تفاوتی نیست بین اینکه شما دانشگاه تهران، شهید بهشتی، ایران، شیراز، تبریز درس خونده باشید یا یک دانشگاهی که هیچ کسی نمیشناستش. خیلی عالی. یعنی H+ آلمان رو داشته باشه من میتونم دیگه از اون لحاظ اوکی که خیلی از دانشگاه ایران و دانشکده‌های پزشکی دارن H+ آلمان رو. تمامی دانشگاه‌های پزشکی ایران در آلمان مدرکشون قابل تبدیل به مدرک آلمانی هست و دانشجوها هیچ مشکلی در ایران ندارن، ولی بعد امتحان فاخ و اپروباسیون رو حتما بدن و هیچ تفاوتی بین اینکه دانشگاه اول ایران درس بخونن یا دانشگاه آخر ایران هیچ تفاوتی وجود نداره از نظر آلمان. دقیق. و دانشگاه آلمان کجا میدونه که مثلا تبریز کجاست، شیراز، شاید اندکی بدونن در موردش. اونا با رزومه ما اونجا چطوری جواب میدیم، مقالاتمون چطوری اونجا من فاخش باخمون چطوری القا میکنم، اون علمی که من از دانشگاه تهران برداشتم به نظرم اونجا برمیداره نتیجه میده. دقیقاً همینه و معمولا حتی 99% بعدن که شما بوربن هم میکنید و مثلا تو مصاحبه ازتون میپرسن مثلا متولد کجایی، از کجا اومدی، مثلا فلان و اینها، معمولا 99% آلمانیا به غیر از تهران که خب توی جغرافیا به عنوان پایتخت مثلا به اینا درس داده شده، معمولا اصلا هیچ شهر دیگه‌ای هم نمیشناسن. در نتیجه حتی برای بوربن هم فرقی نداره که شما کجا درس خوندید و کجا هستید. آیا دکتر مسئله که میپرسن بچه‌ها، یعنی آیا درس خوندن توی آلمان شهریه هست و بورسیه؟ مسئله که بورسیه که نداریم، مثلا به عنوان بورسیه اون شهریه رایگان که مثلا تحصیل رایگانه و اینکه تخصص خیلی فکر میکنن تخصص حتی باید پول پرداخت کنن، چون همین ترکیه کشورهای اطراف باید پول پرداخت کنن که برن تخصص بکنن، نه اینکه مثل آلمان وقتی از طریق دانشگاه و بیمارستان بشه. این هم کمی برامون توضیح بدین. حقوق مثلا آیا حقوق میگیریم، رزیدنتی چطوریه؟ واقعیت اینه که شما برای اینکه در واقع توی آلمان تخصص بخونید پولی نباید پرداخت کنید. راجب هزینه ها اگر بخوام کلی بگم، خب افرادی که گفتم از طریق PhD میان یا پروموسیون میان یا اینها معمولا یه قرارداد کاری در کنارش دارن، حالا یا به صورت نبنجاب یا به صورت تایل سایت برای افرادی که به صورت پروموسیون میان یا به صورت فول سایت برای اونهایی که به عنوان ویسنشافلا یا در واقع محقق میان. اونا یه حقوقی میگیرن. حتی افرادی که به صورت عادی با مدرک B2 برای دادن امتحان فاخ و اینها میان، اینها معمولا در کنار امتحان در واقع اون DBی که میگن که در واقع دفیسیت بشایدی که در واقع به سفارت ارائه میدن، معمولا باید یک کلاس زبان هم در آلمان بنویسن تا سفارت بهشون ویزا بده. اون کلاس زبان رو در اکثر ایالت‌ها
در واقع آگنتور فور آربایت در واقع پولش رو پرداخت میکنه. اگر که از قبل با آگنتور فور آربایت یا آفسلند بهوده اون شهر هماهنگ کرده باشن و به عنوان در واقع بخشی از کمک دولت آلمان برای اون شغل‌هایی که کم هست مثل پزشکی اون پول رو میتونن بگیرن که حالا کلاس زبان‌ها معمولا بین 1000 یورو تا 5000 یورو 10000 یورو قیمتشون میره و این میتونه کمک خوبی باشه برای پزشکای ایرانی که پولش رو از اونجا بگیرن و اونجا هم خب میشه گفت فقط یه پول اولیه‌ای باید پرداخت کنن تا اون کلاس رو ثبت نام کنن و تا امتحان فاخ معمولا این پزشکان نمیتونن کار کنن بر اساس ویزاشون چون باید در کلاس ها شرکت کنن. بعد از فاخش فاخ بروفون که معمولا میشه بین 3 ماه تا 1 سال بعد از ورودشون به آلمان بسته به اینکه کدوم ایالت رو انتخاب کردن و این ایالت چقدر امتحان درش سریع به سریع برگزار میشه. مثلا توی ایالت ما امتحانات سریعه، خیلی سریعه. من مدارکم رو آذر ماه فرستادم و 5 فوریه امتحان دادم. یعنی شما دسامبر فرستادم 5 فوریه امتحان دادم. تقریبا کمتر از 2 ماه چون 2 هفتم که تعطیلات کریسمسه. خب انقدر سریع نوبت امتحان به من دادن و من امتحان دادم. ولی خب توی ایالت هایی هم هست که 12 ماه طول میشه. اون فاصله رو پزشکان ایرانی بعد از جیب بخورن. خیلی از ایالت‌ها در واقع برای افراد بالای 30 سال شما باید یه پولی بلوکه کنین، یه چیزی بالای 1000 یورو فکر می‌کنم یا 900 خورده ایه و برای در واقع افراد زیر 30 سال هم 50 یورو کمتره حدوداً. شما اون پول بلوکتون در واقع هر ماه آزاد میشه و میتونید ازشون استفاده کنید. یه حساب اشپر کنتو دارین، اون پول در واقع آزاد میشه، میتونید هزینه‌های زندگیتون رو با اون بدین. اون هزینه اولیه هم باید داشته باشید اگر ایالتتون پول درش اجباریه، یعنی اشپر کنتو اجباریه. اگر ایالتتون اشپر کنتو اجباری نداره که شما نیاز ندارین اصلا 10000 یورو 15000 یورو هم داشته باشین بر مبنای خیلی حد خودتون که مثلا من 3 ماه تا امتحان فاخم طول میکشه، خب هزینه میانگین مثلا زندگی من حدود 1000 یورو میشه، من با 3000 یورو میتونم مهاجرت کنم، با 5000 یورو میتونم مهاجرت کنم. این حساب کتاباییه که خب حالا بس به اون بعد بکنید. شما بعد از امتحان فاخ در اکثر ایالت‌ها میتونید در واقع بوفرلابنیس بگیرین که در واقع مجوز اینی که شما به صورت موقت تا 2 سال در اون ایالت کار کنید و بعد از اون شما میتونید در واقع قرارداد کاری ببندین و حقوق بگیرین، حقوق معادل رزیدنتی که اپروباسیون داره. حقوقش معمولا فرقی نداره. 2 تا نکته اینجا هست که باز باید حساب کتابش رو از قبل افراد بکنن. یکی این که صرف صدور بوفرلابنیس در امکان صدور بوفرلابنیس در اون ایالت تعیین نمیکنه که اون ایالت خوبه یا بده. شما حتما باید در نظر بگیرین که آیا با بوفرلابنیس در اون ایالت کار پیدا میشود یا نمیشود. مثلا در هامبورگ شما امکان این که شما با در واقع بوفرلابنیس کار پیدا کنید خیلی کمه. خب ولی مثلا شما در نیدرزاکسن یا بادن وورتنبرگ یا نوردراین وستفالن شما میتونید خیلی راحت با بوفرلابنیس در واقع کار پیدا کنید و حقوق بگیرید. دومین نکته این که شما باید حساب کتاب کنید که کدوم ایالت‌ها به شما در واقع حقوق معادل اپروبیرتا رو میدن و کدوم ایالت‌ها ممکنه حقوق کمتر بدن. مثلا در بادن وورتنبرگ خیلی وقتا قراردادهای کمتر از حقوق اپروبیرتا میدن، ولی در مجموع شما بعد از فاخ در 80% شرایط شما در بعد از فاخ به راحتی میتونید حقوق داشته باشین، حقوقی که بین ماهی مثلا 2500 تا 3200 میتونه باشه. برای دانشجوها این حقوق هم هر سال افزایش پیدا میکنه دیگه. این رزیدنتی لکانی افزایش پیدا میکنه. هر سال افزایش پیدا میکنه. بر اساس ایالت حقوق متفاوته توی آلمان و بر اساس مرکز هم متفاوته. شما میتونید حقوق خودتون رو خیلی راحت توی گوگل سرچ کنید، مثلا بزنید اونی کلینیک، مثلا چه میدونم گهالت یا مثلا آینکومن، بعد مثلا بزنید ارس کاما یا همچین چیزی
و مثلا لیست حقوقتون رو بیاره، چون حقوق مثلا توی لرکرانکن هاوس با رها کلینیک با اونی کلینیک متفاوته. یک در واقع تبصره‌ای داره که در واقع هر ایالتی نظام پزشکیش اعلام میکنه که چقدر حقوق هست و توی این کلاس حقوقی چقدر شما باید بگیرید. برای دانشجوها که در مقطع در واقع بچلر یا مستر میخوان درس بخونن، همه ایالت‌های آلمان تحصیل رایگان نیست. مثلا در بادن وورتنبرگ خارجی ها ترمی حداقل باید 1500 یورو در واقع شهریه پرداخت کنن، اما در ایالت‌های دیگه رایگانه. اما رایگان هم به این معنی نیست که شما صفر پول میدین. رایگان هست ولی شما یک سری بسته های اجباری رو باید از دانشگاه بخرید که اونها یک قیمت فکر میکنم الان تورم امسال یه چیزی اولش 180 190 یورو باید باشه اگر اشتباه من شنیدم. آره یه چیزی اولش اونو باید پرداخت کنید که شامل مثلا استفاده دوچرخه شهری میشه، نمیدونم شامل مثلا حمل و نقل شهری، حمل و نقل شهری اینها میشه و شما پول اونها رو باید به دانشگاه پرداخت کنید اجباراً و هزینه کمیه بازم به نظر من. ولی خب بچه‌هایی که میان میتونن اونها هم در واقع نونجاب در کنار دانشگاهشون پیدا کنن یا تا 20 ساعت در هفته که میشه در واقع تایت سایت هم میتونن کار پیدا کنن که خب مثلا یک حقوق ماهی هولوهوش بین 500 تا 1200 یورو رو میتونن در کنار تحصیلشون داشته باشن و میتونه کمک هزینه‌شون باشه. آیا دکتر همه از آلمان و مالیات معروفش میگن، آیا این مالیات چقدر به درآمد پزشکی تاثیر میذاره؟ یعنی من عمده سوالاتی که دریافت میکنم حس میکنم بچه‌ها فکر میکنن مالیات کل حقوقشون رو میبره، یا شاید واقعا اینجوریه، یا شما توضیح بدید. بله واقعیت اینه که این شکلیه. یک چیزی هولوهوش 40% از حقوق بابت هزینه‌های جاریه میره. یکی از بالاترین نرخ‌های مالیاتی رو در واقع کشور آلمان داره و تعرفه حقوقی در واقع آلمان هم تعرفه حقوقی خوبی نیست. این یک واقعیتیه. اما شما باید چند تا چیز رو در نظر بگیرین باز دوباره در این بخش. یکی این که تخصص‌ها در آلمان حقوق یکسانی دارن. شما یعنی معمولا تفاوتی نداره که جراحی بخونید یا اطفال بخونید یا چیز دیگه و خیلی از رشته‌های پزشکی حتی در امریکا درآمدهای خوبی ندارن. یعنی حتی در امریکا شما بین این که مثلا کاردیولوژیست باشین یا این که مثلا متخصص اطفال باشین خیلی تفاوته. یک گپ $400,000 وجود داره در سال، $300,000 وجود داره و یه کاردیولوژیست مثلا اونجوری که من یادم باشه اگر درست یادم باشه به اندازه مثلا 2 تا 3 تا متخصص اطفال در امریکا درآمد حدود 900,000 تا اون 300,000 تا این سالی. خب شما مثلا وقتی بیاین نگاه بکنید میبینید که خب مثلا برای یک سری از رشته هایی که در امریکا درآمد پایینی داره آلمان بازار خیلی خوبیه. خب چون همون حقوق رو به شما میدن. دومین نکته‌ای که داره اینه که اینجا باز دو نظام موازی، اینجا کشور نظام‌های موازی در واقع آلمان، دو نظام موازی درمانی وجود داره. یکی در واقع نظام‌های پریوات هست و یکی هم در واقع سیستم‌های دولتی هست. شما در بخش پریوات آلمان شما میتونید درآمدی معادل آمریکا داشته باشین تقریبا، حالا نه دقیقاً ولی تقریبا شما میتونید که درآمد خیلی بالایی در پرکسیس ها داشته باشین و بله مطب داشته باشین و خیلی از پزشکا بعداً در واقع وارد مطب ها میشن که خب شما خیلی راحت میتونید اونم باز امکان پذیره. بله شما خیلی راحت میتونید الان سرچ کنید، مثلا میتونید بزنید پرکسیس باز دوباره آینکومن گهالت فلان مثلا بادن وورتنبرگ و رشته خودتون هم مثلا کاردیولوژی یا مثلا گاستروانترولوژی، شما مثلا این رو بزنید و ببینید چقدره و اونجا میبینید که خب خیلی تفاوته. یعنی مثلا
میانگین در واقع درآمد پزشکان گوارش مثلا در بخش‌های دولتی حدود 80,000 یورو و مثلا این رقم در بخش‌های مطبی 420,000 یورو در ساله. خب که تفاوت خیلی شدیده و خب اون بخش مطبی تقریبا میشه گفت که تا حدود خیلی زیادی نزدیک به امریکاست. با این تفاوت که هزینه‌های زندگی در آلمان به مراتب خیلی کمتره. برای همین به نظرم پزشکانی که علاقه به بخش مطبی دارن، البته خب اینم میگم میانگینه، یعنی بالاخره ما همه یه فامیل دارن پول داره، یه فامیل دارن فقیره. اینم ممکنه یه پزشکی باشه که تو مطب نمیتونه مطب داری کنه، 80,000 یورو دراره از مطبم، مشابه مثلا بخش دولتی. یکی هم باشه مطب داریش خوبه 1,000,000 یورو سالی در بیاره. ولی شما میتونید میانگینش رو خیلی راحت سرچ کنید و اینا همه داکومنته هست توی آلمان، چون یه خوبی سیستم‌های مالیاتی اینه که همه چیز به صورت داکومنته توی اینترنت موجوده، چون فینانس آمت تمام درآمد همه رو دقیق داره و شما میتونید همه اینا رو توی گوگل سرچ کنید. ولی خب یه چیز دیگه ای که هست اینه که خیلی از این مالیات ها در آلمان برمیگرده در مجموع. شما مثلا حساب کنید شما به عنوان یک مهاجر وقتی وارد میشین و کلاس زبان هاتون رو پولشو میدن، خب این پول این کلاس زبان های شما رو از کجا دارن پرداخت میکنن؟ از مالیات. یا مثلا شما وقتی یک بچه‌ای به درمان، بله سیستم درمان بچه، مثلا شما وقتی بچه دارین، شما بچه‌ای که شما در آلمان دارین از دولت در واقع کیندرگلت میگیره ماهیانه 250 یورو تا 24 سالگی به بچه پول پرداخت میشه. خب و اینا رو از کجا پرداخت میکنن؟ اینا همش از سیستم درمانه، از سیستم مالیاتیه. یا مثلا شما الان با بلیط‌های 49 یورویی میتونید یک بار 49 یورو پول بدین و هر چقدر میخواین بی نهایت بار سوار قطار بشین. اینا خب همش پولش از همین مالیات پرداخت میشه و در مجموع شما حساب کنید 2 تا 4 تا کنید، به نظرم برای اکثر پزشکان، یعنی نمیگم همه پزشکان، آمریکا همیشه یک در واقع سرزمین رویاها بوده برای افرادی که خیلی میخوان بلند بپرن. اما برای افرادی که میانگین جامعه هستن به نظر من آلمان انتخاب خیلی بهتریه و من میتونم از این تصمیم دفاع کنم خودم به شخصه، چون امکانات خیلی زیادی رو از دولت دریافت میکنن، آرامش خیلی زیادی داره و این آرامش تا حدود خیلی زیادی مدیون این مالیاته و به اضافه اینکه خب شما هزینه‌های به مراتب کمتری دارین که خب حساب کتاب این خیلی سخته. شما درست حقوق کمتری دارین در بخش دولتی، اونم تازه دولتی نه در بخش مطب، ولی شما در بخش دولتی مثلا وقتی استخدام میشین و درآمد دارین حساب به این بکنید که شما اگر 2 تا بچه داشته باشین اینها هزینه تحصیلشون مثلا در امریکا برای اینکه یه فوق لیسانس بخونن یا مثلا یک لیسانس بخونن یا پزشکی بخونن، وکالت بخونن چقدر میشه و در آلمان شما هر 6 ماه فقط باید 170 یورو پول دانشگاه بدید. خود همین مثلا درآمد 1-2 سال شما رو در امریکا میخوره. یا مثلا شما برای مدرسه بچه‌تون چقدر باید پول بدین در امریکا. شما هر کاری که انجام میدین در امریکا باید چندین برابر پول بدین و در آلمان هزینه‌ها خیلی کمتره. شما اینجا هر بار سوپرمارکت برین 20 یورو 30 یورو هزینه میکنید، در امریکا خب به مراتب، یا کانادا حتی هزینه‌ها به مراتب بالاتره. من بارها شده برای دوستانم مثلا برای تولدشون فلان اینا در امریکا کادویی خریدم از طریق آمازون، هزینه 2-3 برابر آمازون اروپا پرداخت کردم. و خب در مجموع به نظرم برای میانگین جامعه آلمان کشور خوبیه. یعنی افرادی که حالا فکر نکنن من از اون آدم‌هایی هستم که میخوام سالی 5 میلیون دلار درآرم، افرادی که میخوان یک پزشک معمولی باشن و معمولی کار کنن و اولویت‌های اصلیشون مثلا زندگی آرام، زندگی آسوده، زندگی با خانواده هست، به نظرم محیط آلمان محیط بهتری. خیلی تو ایرانی هم توی آلمان به جای خوبی واقعا رسیدن. یعنی همین مطبی که میگین توی آمریکا چقدر شرایطش سخته و ایرانی چقدر من دیدم که مطب دارن، چقدر موفق شدن، چقدر جامعه پزشکی ایران تو آمریکا هم قویه، تو آلمان هم. ولی چقدر مدت
30 سال 20 سال میکشه جایی که مثلا در آمریکا برسه، یا 20 سال 2 سال در 3 سال میکشه توی آلمان به اون هدف برسه. رسیدن به هدف توی آلمان به نظرم خیلی سریع‌تره. میگم کمک سبک به نظر من هر کشوری برای خودش سبک افراد خودش رو داره. یعنی شما وقتی میخواین مثلا مثل به نظر من یک چیز کاملا سلیقه‌ایه و یه چیزیه که خب شما باید ببینید که شما چه گونه آدمی هستید. شما دوست دارین توی یک جامعه سوسیالیستی زندگی کنید یا توی یک جامعه رقابتی زندگی کنید؟ هر کدومش خوبی‌های خودشو داره. شما تو جامعه رقابتی میتونید بقیه رو بخورین تا خودتون بزرگ بشین. تو جامعه سوسیالیستی شما همیشه آرامش دارین. خب و اینا بسته به اون فرد داره که خود طرف ذائقه‌اش چجوریه و چجوری دوست داره که زندگی کنه. خب شما مثلا در آلمان، در اکثر شهرهای کوچیک آلمان، شما جرم و جنایتی آنچنان شما رو تهدید نمیکنه. از آینده تقریبا میشه گفت همه افراد مطمئنن به خاطر بیمه هایی که دارن، به خاطر ساپورت های دولتی که دارن. شما اگه پاتون بشکنه هیچ هزینه‌ای نباید از جیب بدین، دستتون بشکنه خدای نکرده نباید هیچ هزینه‌ای از جیب بدین. برای بچه‌ها نباید هزینه زیادی به انجام بدین، بچه‌ها خودشون به کمک‌های دولت بزرگ میشن و خیلی چیزای دیگه. یعنی اینها چیزاییه که در مجموع خیال آدم رو از اتفاقات اولیه و حالا شاید این برای پزشکان مهم نباشه، ولی شما اینو در نظر بگیرید وقتی در سطح جامعه همه از بچه‌شون مطمئن باشن، از شغلشون مطمئن باشن، از آیندهشون مطمئن باشن، خب جامعه به یه آرامش خیلی خاصی میرسه و شما اون فیدبک رو دائما توی زندگی خودتون هم میبینید که چقدر استرستون روز به روز کمتر میشه. ولی یه تصمیم به نظر من کاملا فردیه. یعنی من نمیتونم بگم که افرادی که امریکا رفتن اشتباه کردن یا موفق نمیشن، یا افرادی که آلمان اومدن اشتباه کردن موفق نمیشن. دو سبک زندگی مختلفه. یعنی سبک زندگی اروپایی با سبک زندگی آمریکایی خیلی متفاوته. من الان توی مثلا هایدلبرگ که بودم 3 تا 4 تا دوستی داشتم که از امریکا اومده بودن آلمان و با پاسپورت امریکایی اینجا درس میخوندن، اینجا کار میکردن، اینجا رزیدنت بودن و دوستانم هم که در امریکا هستن هر روز با آلمانیایی در واقع طرف هستن که به به امریکا مهاجرت کردن. یعنی دو سبک متفاوته و شما نمیتونید بگید که متفاوت. دقیقاً دو تا. شاید برای افرادی که در ایرانن همه اینها معنی خارج بده، یعنی بگن خارج از کشور، ولی واقعیت اینه که این شکلی نیست. دو کشور با پتانسیل های متفاوت، با چیزهای متفاوتی هم عرضه میکنن و شما باید ببینید که اون طرفدار چی هستین خودتون. دکتر پروسه اقامتی رو بین حرفایی که میگفتین یعنی چطوریه، ولی اینی که من شنیدم پروسه اقامتی برای اونایی که پزشکی یا فیلد رزیدنتی وارد میشن خیلی راحت تره دیگه، درسته؟ بله. شما وقتی که الان دارین تصویر منو بله دکتر پروسه اقامتی شما همینی که فرمودین یک لیستی هست از کلیه کارها. حالا اگر از فامیل‌ها و اینهای پزشکان یا همسرانشون مثلا دارن ویدیو رو میبینن، اونا هم شامل اینها میشن. لیست شغل‌هایی که در آلمان کمه و آلمان بهش نیاز داره که خب شامل خیلی از تخصص‌های پزشکی و پزشکان عمومی میشود، ولی شامل دندانپزشکان مثلا نمیشود. اینها میتونن در مدت کوتاه‌تری نسبت به افراد عادی در واقع اقامت آلمان رو، اقامت دائم آلمان رو بگیرن. بلو کارت این شکلیه که شما بر اساس اینکه چند ماه اینجا بودین نیست، بر اساس اینه که شما چقدر درآمد داشتین. یعنی همه افراد بلو کارت نمیگیرن یا بلو کارت نمیگیرن. افرادی بلو کارت میگیرن که اگر اشتباه نکنم سالیانه بالای 40 خورده هزار یورو برای پزشکان و 50 خورده هزار یورو برای افراد دیگر درآمد داشته باشن، که تقریبا این 40 خورده هزار یورو شامل همه قراردادهای پزشکی میشه که به صورت فول سایت یا تمام وقت. شما وقتی این رو داشته باشی، یعنی اونجا یک چیز اولوش 10,000 یورو به ما پزشکا تخفیف دادن و از این ورم زمانی کمش کردن.
اگر اشتباه نکنم برای افراد عادی 36 ماهه که برای پزشکا به 18 ماه الان کاهشش دادن. خیلی عالی. بله، یعنی شما 18 ماه که حقوق به عنوان رزیدنت بگیرین، اقامت دائم آلمان یا به عنوان ریسرچر تمام وقت در واقع بگیرین، اقامت دائم آلمان رو میتونید بگیرین. و برای شغلای دیگه هم اونهایی که در لیست هستن 18 ماه به شرطی که این حقوق رو دریافت کنن. یعنی شما ممکن تو اون لیست باشین ولی مثلا یک آبازشتله در واقع با حقوق کم دریافت کنید، خب اون وقت نمیتونید این کارت رو بگیرید و شامل اقامت نمیشین، میرین تو برنامه اقامت عادی آلمان که اقامت عادی آلمان خب خیلی طولانیه ولی بر پزشکان اقامت ظرف 18 ماه تضمینی هست. ای دکتر، همسر، پدر، مادر اینا چطوری بودن؟ ویزا پیوست آیا میتونه؟ من اونجوری که میدونم پدر مادر اومدنش سخته، همسر و فرزند راحت تره طبیعت. ببینید شما اولا بحث ویزای شینگن مطرح میشه. خب خیلی از افرادی که مثلا تمکن مالی خوبی دارن میتونن خیلی راحت از کشورهای دیگه ویزای شینگن بگیرن و به آلمان بیان. این یه مسئله است که یعنی خیلی راحت، شما 29 تا کشور عضو حوزه شینگن هستن، شما خیلی راحت از هر کدوم از این کشورها توی ایران ویزا بگیرین میتونید به آلمان بیاین، خانواده‌تون در واقع به آلمان بیاین. این موضوع اول. موضوع دوم، افرادی که بلاکارته دارن بعد از اولین حقوقی که دریافت میکنن میتونن دعوتنامه صادر کنن که شما میتونید برای پدر مادرتون دعوتنامه صادر کنید. زمانی که شما برای پدر مادرتون دعوتنامه صادر میکنید شما میتونید تمامی هزینه‌های اونها رو بر عهده بگیرید. خب این یعنی که افرادی که مثلا اومدن در آلمان الان پزشکن ولی خانواده‌شون در ایران وضع مالی خوبی ندارن برای ویزا، میتونن هزینه‌های اونها رو بر عهده بگیرن و دیگه سفارت پرونده پدر مادر رو اصلا بررسی نمی‌کند به غیر از مسئله امنیتی. یعنی اصلا دیگه با اینکه حالا پدر مادر شما در ایران خونه دارن فلان دارن اینا رو کاری نداره، اونا رو همه رو با شما طرفه. خب مسئله امنیتی اونها رو فقط بررسی می‌کنه و معمولاً ویزاهای مولتیپل 1 ساله رو به پدر مادرها میدن برای اینکه بتونن بیان رو برن. خب طبعا با اون ویزا نمیشه کار کرد در آلمان ولی خب پدر مادرها میتونن در کنار بچه‌هاشون باشن. یک طرحی هست الان در قالب اقامت والدین که هنوز به عنوان طرح یعنی کامل نشده و این هست که به افرادی که بلاکارت دارن در واقع به پدر مادرشون هم در شرایطی که اون فردی که بلاکارت داره همه هزینه‌های پدر مادر رو قبول کنه اقامت بدن. یعنی شما مثلا بیمه مادرتون رو بدین ولی طرح هنوز کامل نیست. ولی طرح این شکلیه که مثلا اگر شما بیمه پدر مادرتون رو بدین به اندازه متراژی که اونها زندگی کنن خونه خودتون باشه یا برای اونها خونه اجاره کنید میتونید اقامت بگیرین برای پدر مادرتون. و بحث ویزای پیوست هم که خب خیلی راحته، شما فقط بر اساس متراژ خونه و دادن هزینه‌های همسر، چون اینجا شما هر فرد رو باید در واقع ملده کنید برای در واقع خونه و هر فردی یک متراژ خاص خودش رو داره. خب در کنار افراد اونایی که حالا حیوان خونگی دارن، حیوان خونگی هم متراژ دارن. شما وقتی اون متراژا رو درست حساب کنید، البته گربه نداره، بتونید اون متراژا رو بتونید درست حساب کنید، مثلا چه میدونم من و مثلا خانومم، خب در مجموع مثلا ما 30 و خورده متر متراژ میخوایم. شما متراژ درست داشته باشین، حقوق درست داشته باشین، به راحتی ویزای پیوست رو به شما میدن و مشکل نداره. پس از اون لحاظ هم اشکالی استرسی نداشته باشه. نه اصلا ممکنه دیر بشه چون ویزاهای پیوست اولویت دولت آلمان نیستن، ویزاهای کاری اولویتن. یعنی همیشه اگر یک کارمندی توی آوسلند بهورده نشسته باشه و 200 تا پرونده داشته باشه که 100 تاش کاری باشه 100 تاش پیوست باشه، تا 100 تا کاری هم نخونه وارد 100 تا پیوسته نمیشه و همیشه معمولا در 90% اتفاقات افرادی که پیوست میشن ویزاشون دیرتر صادر میشه. البته افرادی هم هستن که خب خوش شانسن همزمان ویزاشون با همسرشون صادر میشه، ولی در 90% اوقات پیوست دیرتر صادر میشه، بین مثلا 2 ماه تا 6 ماه تأخیر ممکنه داشته باشه ولی 100%.
و با ویزای پیوست میشه اینجا کار هم پیدا کرد و ویزا را اون خوبه. عوض. اجازه کارم دارم با ویزا، همسر اجازه کار با ویزا پیوستم داره و ویزا رو عوض باید بکنن دیگه. شما میان اینجا کار پیدا میکنید. شما کلا ویزاهای اقامتی قابل تبدیل به هم هستن که پیوست هم ویزای اقامتی هست، شما میتونید تبدیل کنید با ویزای با ویزای توریستی نمیشه تبدیل کرد، اما ویزای پیوست میشه تبدیل کرد. بله شما مثلا میتونید حتی با پیوست بیاین آلمان، بعداً ویزاتون رو بلاکارته بکنید. مثلا یه شغل خیلی خوبی من پیدا کردم، ماه $5000 بهم درآمد، 5000 یورو بهم درآمد میدن، میرم آوسلند به هورده ویزامو عوض میکنم. خیلی عالی. ای دکتر در نهایت توصیه‌تون برای ما دانشجوها چیه؟ اول اینکه به نظر من از فکرهای کوتاه مدت خارج، فکرهایی که من خودم زمانی که میخواستم بیام آلمان توش بودم 2 سال پیش، اینی که من فقط باید برم. به این فکر کنن که چرا میخوان برن و میخوان به چی برسن و شخصیتشون، اون چیزی که درون خودشونه، با چه هدفی میخونه. من میخوام ریسرچر بشم، من میخوام کلینیک کار کنم، من میخوام کم کار کنم، من میخوام چی کار کنم. خب به این قضیه خیلی واقع نگرایانه نگاه کنن تا بتونن درست تصمیم بگیرن که آیا آلمان اون کشور مناسب براشون هست یا امریکا هست یا استرالیا هست. یا بلند مدت نگاه کنن. در بلند مدت نگاه کردن کشور و امکاناتی که هر کشور به شما ارائه میده خیلی مهمتر از زبانه. شما بالاخره با صفر هم وارد هر کشوری بشین، 5 سال بگذره اون زبان رو میتونید در حد سوسو صحبت کنید. پس به این قضیه فکر نکنن، واقعا فکر کنن که چه کشوری میتونه مقصد ایدئالشون باشه. یعنی من الان دیدم خیلی از افراد به سمت کانادا میرن همینطوری، میگن راحت میگن. اصلا به نظرم در پروسه مهاجرت همچین چیزی مطرح نیست. شما حتما برین تحقیق کنید ببینید سوئد چه امکاناتی رو به شما میده، دانمارک چه امکاناتی رو میده، نروژ چه امکاناتی، آلمان، ایتالیا، اسپانیا، و بعد وقتی که همه این کشورها رو مقایسه میکنید تصمیمتون رو بگیرید. به هیچ عنوان با گروه‌های غیر پزشکی راجع به مهاجرت صحبت نکنید، چون پرونده متفاوته. شاید مثلا فلان کشور برای مهندسای آیتی خیلی کشور ایدئالی باشه، ولی برای پزشکان یک سیاه‌چاله‌ای باشه که شما بعد 7 سال هم نتونید مدرکتون رو تایید کنید و به جایی برسید. به این قضیه هم فکر کنید. و بعد اگر همه اینا رو کنار هم گذاشتین و به این رسیدین که آلمان مقصدتونه، به نظرم زبان آلمانی رو به عنوان اولین گام قرار بدین و شروع کنید و خب هیچ موقع هم ناامید نشین. حتما با 6 ماه اینور اونور به آرزوهاتون میرسید. دکتر خیلی ممنونم ازتون، یعنی واقعا با این سطح علمی واقعا اینا مهمتر از همه اینه که در سن پایین واقعا برای هممون انگیزه است. یعنی ما که در مسیر شما، یعنی یونی کلینیک میگی نه ای کاش این شکلی بود، ای کاش این شکلی بود که شما میگین، ولی بزرگواری. نه ما دکتر من خودم کم و بیش تحقیقات کردم، گوگل اسکولار میکنیم میبینیم 600 تا سایتیشن همینا رو میبینیم و اینا در سن پایین برای یه ایرانی، برای ما یه افتخار. یه فردا یه روزی منم میام آلمان و یه ایرانی قبل من اینجوری باشه، هر چقدر ایرانی‌ها قوی‌تر باشن، منی که آینده میام آلمان مهاجرت میکنم، آلمان، آمریکا، جامعه ایرانی خارج هر چقدر قوی‌تر باشه، مهاجرت برای ما راحت‌تره، کار دادن برای ما راحت‌تره. خیلی ممنونم ازتون قبول کردین. بزرگوارین. امیدوارم که کمک کننده باشه و بچه‌ای که حالا میخوان مهاجرت کنن یا حتی مهاجرت نکنن بالاخره بتونن با این ویدیوها تصمیمشون رو بگیرن. حتما هم انرژی مثبت هاشون رو تو کامنت می‌نویسن. آقای دکترم تشکر میکنن، بچه‌ها احتمال زیاد چون دانشجویان علوم پزشکی ایران از روسیه سوال داشتیم، از چین، ترکیه، به شدت زبان‌های مختلف، آذربایجان، خیلی همشون، ایتالیا سوال داشتیم. انشالله چون آلمان یه محیطیه که برای همه مقصد رویایی هست، برای مخصوصا کسایی که پزشکی رو دوست دارن. خاطر همین تشکر میکنم اومدین. انشالله سلامت باشین. امیدوارم که ببینیم. همچنین. روز بخیر. خداحافظ. هفته خوبی داشته باشین. همچنین. خداحافظ.